سلام. این ویدیو هم از ویدیوهایی که چند ماه پیش ضبط شده، قبل از مهسا ضبط شده، تولید شده و الان داره با یه فاصله منتشر میشه. واقعا در دنیای دیگری درست شده این ویدیو. درباره موضوع مهمی هم هست، درباره اینی که جامعه شیلی با بحرانی که در قرن 20 داشت چه کرد. خیلی سوال به نظرم جالبیه و حالا از چند جا میشه به این سوال برگشت. احتمالاً ما هم نگاه‌های مختلفی به این ماجرا میکنیم. این جوابیه که بیشترش از حرفای جرد دایموند و کتاب آشوب جرد دایموند آمده. ببینید ویدیو رو و امیدوارم که بپسندید. یه کتابی من پارسال خوندم به نام Upheaval، آشوب. توی پادکست بی پلاس هم دربارش صحبت کردیم. این کتاب آشوب خوندنش واسه من مثل این بود که انگار بشینم پای صحبت یه آدمی که دوست دارم باهاش حرف بزنم. کلا صحبت کردن با آدمای مسن و مجرب و دوست دارم. یه همکاری دارم مثلا 70 و چند ساله، 50 سال سابقه کاری مهندسی داره در کشورهای مختلف. من سعی میکنم هفته کاری در طول هفته حداقل یک بار با این همکارم برم نهار. کارمون با هم دیگه هیچ ربطی نداره. اون اصلا توی کارهای دیگه کار میکنه، من یه کار دیگه میکنم، ولی دوست دارم با این برم بشینم ببینم ایشون چی میگه، درباره دنیا چی میگه، درباره کار چی میگه، درباره کشور، درباره هر چیزی، درباره شرکت. دوست دارم ببینم چی میگه. این آدم خیلی بیشتر از من دیده و البته آدم مطلعی هم هست و من دوست دارم همیشه واقعا که پرسپکتیو این رو داشته باشم درباره موضوعات مختلف. نویسنده این کتاب آشوبم یک همچین شخصیتیه برای من. دستم بهش نمیرسه ولی کتاباشو دوست دارم به این خاطرم که شده بخونم. آدمی به اسم آقای جرد دایموند که از زمینه تحصیلی تخصصی خودش که فکر کنم پزشکی بود آمده بیرون، دهه‌ها پیش رفته تو کار جغرافی و یکی از کسایی که جغرافیا رو واقعا تبدیل کرده به یک موضوع و زمینه کاری جذاب. برای من اینطوری بوده که این آدم منو علاقه‌مند کرده به جغرافی و مطمئن هستم که برای خیلیای دیگه در سراسر دنیا، چون به این کار معروفه، موضوعاتی رو که قبلا فقط تو کتابای جغرافیا و انسان شناسی و اینا بود آورده تو کتابایی که برای مخاطب عام مثل من نوشته میشه. ما هم میتونیم اینو برداریم و بخونیم و یه مقداریشو بفهمیم و البته خب خیلی‌ها هم انتقاد میکنن بهش که شما تخصص نداری، نباید بنویسی، اینی که گفتی دقیق نیست و همه این صحبت ها. ایشون متولد 1937، یعنی الان مثلا 80 سال رو رد کرده. مرد با تجربه‌ایه و مرد دنیا دیده‌ای هم هست. اهل آمریکاست ولی از جوانی جاهای مختلف زندگی کرده. اروپا زندگی کرده وقتی بچه بوده، بعدها در آلمان زندگی کرده، در فنلاند زندگی کرده، اندونزی زندگی کرده، شیلی زندگی کرده، استرالیا زندگی کرده، بریتانیا زندگی کرده، گینه نو خیلی میرفته میآمده که کتاب اسلحه میکروب فولاد خیلی درباره اونم صحبت میکرد. من همینطوری یکیو ببینم تو مهمونی مثلا 3 تا از این کشورها زندگی کرده باشه، دوست دارم باهاش حرف بزنم. چه برسه به اینکه اون آدم مسنی هم باشه، آدم با تجربه‌ای هم باشه و حالا نویسنده هم باشه که اینقدر ازش چیز یاد گرفتم. چرا اینا رو میگم؟ این آقا اومد حالا یک کتاب نوشت درباره اتفاقا مشاهداتش در یه تعدادی از این کشورهایی که توشون زندگی کرده. میگه من نگاه کردم دیدم این کشورها یه چیزای مشترکی دارن، من میخوام یه حرفی دربارش بزنم. من به این چشم به این کتاب نگاه کردم، نه کتاب دقیق علمی، نه کتابی که مولای درز ادعاهاش و مثالاش و مثلا یه خورده تعمیم‌هاش و اینا نمیره. اینطوری بهش نگاه نکردم. با این دیدی که گفتم نگاه کردم و خیلی ازش چیز یاد گرفتم. حرفش چیه؟ حرفش میگه که بعضی از این کشورهایی که من توشون بودم، یا قبل از این که من برم، یا وقتی که اونجا بودم، یا بعد از این که من برگشتم، اینا یه بحران بزرگی داشتن. بحران در سطح مثلا بحرانی که آلمان داره، مثلا فرض کن کشوری که دو تیکه شده، کشوری که یه همچین گذشته‌ای داشته، جنگ جهانی اول، جنگ جهانی دوم، حالا میخواد دوباره کشور رو مثلا بسازه. در این سطح از بحران. میگه من آلمان بودم دیوار برلین رو ساختن. میگه شیلی بودم یه زمانی که کشوری بود دموکراتیک و فکر می‌کردیم که چقدر فرق داره شیلی با بقیه کشورهای آمریکای لاتین. بعد من اومدم مثلا 6 سال بعد پینوشه آمد و هرچی رکورد نازی‌ها نشکونده بودن این شکوند، به قول جرد دایموند. بعد میگه که من این کشورها رو دیدم که کشورها با بحران چطوری مواجه میشن. بعد همسرم هم روانپزشکه و یکی از کارهایی که کرده کار بحران درمانیه. بعد میگه من اومدم با کمک چیزایی که از همسرم شنیدم و یاد گرفتم و چیزایی که تو این کشورها دیدم یه کتاب نوشتم. گفتم که من میخوام ببینم چه ارتباطی هست بین شکلی که کشورها با بحران مواجه میشن و شکلی که ما میگیم آدما باید با بحران مواجه بشن. یک فریم ورکی داریم ما وقتی که میگیم آدمی با یه بحران بزرگی مواجه میشه، بحرانی که با اون چیزایی که همینطوری توی جعبه ابزارمون داریم نمیتونه حلش کنه. مثلا اگه یک آدم یک عزیزی رو از دست بده، این بحران نیست، ولی اگه اینو مثلا در یک اتفاق دراماتیکی از دست بده، این تبدیل میتونه بشه به بحران.
خب و اون وقت شما راه حلایی که همیشه تو جعبه ابزارت داری، کارهایی که همیشه میکنی، اونا دیگه اینجا جوابگو نیست. یک حرکت جدیدی لازم داری، سراغ یه چیزایی باید بری که تا حالا نرفتی و اصلا فکر نمی‌کردی که لازمت بشه. کشورها هم همینطورن، میگه کشورها هم همینطورن، یعنی شباهتایی بین این هست. ببینیم آدما با بحران چه میکنن، چی بهشون میگیم، قدماش چیه، گزینه‌هایی که جلوشونه چیه و این چی به ما میگه درباره داستان کشورایی که در بحران‌های بزرگ بودن و هستن. میخوام مقایسه کنیم، بعد ببینیم آیا میشه گفت همین چیزایی که برای آدما هست مثلا معادلش، هم ارزش برای کشورها هم توصیه میشه، یا هم ارزش و معادل و شبیهش رو کشورها هم کردن و جواب گرفتن. ایده خیلی ایده جالبیه درباره اینکه چقدر حرفا همش دقیقه، چقدر اطلاعات همش کاملا درسته. یه مقدار صحبت هست. متدش هم کیس استادی دیگه، یعنی متد علمی نیست که بگی خب میره نمونه های موافق و نمونه های مثلا غیر مشابه رو جمع میکنه بعد مقایسه میکنه. اینطوری نیست. میگم برای من بیشتر فرصت همصحبتی با مرد دنیا دیده و با تجربه و خوشفکریه که نگاه خودش رو داره به تاریخ و به دنیا. حالا داره قصه 6 تا کشور رو میاد تعریف میکنه در مواجهه با بحران های بزرگ. بعد میگه ببینیم این کجاش به چارچوبی که من درست کردم میخوره، کجاش نمیخوره. حالا بحرانی که ازش صحبت میکنیم چیه؟ فرقش اصلا با مشکل چیه؟ یک کوچولو اینو گفتم. ببین ما زندگی میکنیم، یه مشکلاتی داریم و هر کدوم یه راه حلایی، یه ابزاری، یه مهارتایی داریم که مشکلاتمون رو حل کنیم دیگه. بحران اون بلایی که وقتی سرمون میاد میفهمیم که اون مهارت‌ها، اون روش‌ها، اونا هیچ کدوم اینجا جواب نمیده و یه حرکت جدیدی، یه چیزی که تا حالا نداشتیم یا تا حالا استفاده نکردیم، یک تلاش مضاعف، یه زور اضافی لازمه. یکی از مثالاش هم شیلیه. شیلی کشوری در آمریکای جنوبی. میگه من رفتم 1967 شیلی. رفتم شیلی و به من میگفتن دوستام که شیلی با بقیه آمریکای لاتین فرق میکنه. شیلی یه تاریخچه طولانی داره از حکومت دموکراتیک. هر از گاهی کودتاهای نظامی کم خشونتی میاد، ولی اینجا پرو نیست، آرژانتین نیست، یک دموکراسی پایدار داره. مردم شیلی هم بیشتر خودشون رو با آمریکا و اروپا مقایسه میکردن تا با همسایه هاشون در آمریکای لاتین. حرفا البته حرفای علمی نیست دیگه، منبعی هم داره نمیده، میگه دوستم گفت. خب برخوردمون با کتابم در سطح ادعای کتاب باید باشه. ولی میگه که من 6 سال بعد از سفرم 1973 در شیلی کودتای نظامی شد که از نظر سطح خشونت، شکنجه ها، خونریزی، اینا یه سور زد به همه. در کودتای نظامی 11 سپتامبر رئیس جمهور منتخب دموکراتیک شیلی در کاخ ریاست جمهوری خودکشی کرد. قتل، کشتار، شکنجه در مقیاسی وسیع، اصلا یه روش‌های شکنجه‌های روانی و بعد تبعید و آزار و یه سیستم بسته واقعاً کم سابقه‌ای. در خارج از کشورم این حکومت نظامی جدید شروع کرد به ترور مخالفین. حتی در خاک آمریکا یک شهروند آمریکایی رو کشتن که خب برای آمریکایی‌ها نکته خیلی مهمیه. با اون کودتا حکومت نظامی سر کار آمد که 17 سال در قدرت بود. الان که این کتاب داره نوشته میشه 3 دهه‌ای هست که اون حکومت نظامی از قدرت رفته بیرون، ولی میراثش همچنان هست و شیلی داره باهاش کشتی میگیره. یه تعدادی از اون رهبرای نظامی و جنایتکارا، شکنجه‌گرا افتادن زندان، ولی رهبران ارشد نظامی آزاد موندن. و سوال نویسنده هم اینه که یک کشوری که سنت دموکراسی پایدار داشت چی شد که اینطوری تغییر مسیر داد و بعد چطوری با این گذشته میتونن کنار بیان؟ بحرانی که شیلی باهاش مواجه بود و نسخه‌ای نداشت که حالا چه کار باهاش بکنم، قبلا باهاش مواجه نشده بودیم، بود که حالا با این مسئله چطوری کنار بیام حالا که اصلا اینا رفتن بیرون. نمیخوایم داستان کودتا و اینا رو بگیم، ولی یه مقدار زمینه‌شو باید بگیم چون لازمه، هم مهمه هم لازمه. اولش هم یه نگاه باید به خود شیلی بکنیم، چون شیلی جغرافیای عجیبی داره و شرایط کشور یه مقدار متأثر از این جغرافیا هم هست. شیلی یک نوار باریک خیلی درازه. عرض کشور از شرق به غربش به اندازه مثلا تهران قم، ولی طول کشور به اندازه فاصله مثلا رشت تا نایروبی 4800 کیلومتره. اینقدر درازه. بعد همسایه هم خیلی کم داره، مرز مشترک کلا کم داره، همه غرب و جنوبش دریاست، شمالش اون نوک مثلا یه مرز کوتاهی داره با پرو که اونم وسط بیابون خشکی از خشکترین صحراهای دنیاست، شرقش هم یه مرز درازی داره با آرژانتین،
که یه قسمتش هم مثلا کوهستانیه، شمال شرقش هم مرزی داره با بولیوی تو همون صحرای خشکی که مرز پرو هست. از زمانی که استقلال پیدا کرده شیلی تنها جنگ خارجی هم که داشته با همین همسایه‌های شمالیش بوده. البته کشور بزرگ و گسترده هست ولی تمرکز داره کشاورزی و زندگی و جمعیت و همه اینا یه جایی در یه دره مرکزی اطراف سانتیاگو پایتخت، ولی کشور بزرگ و کشیده است. به جز این گستردگیش خیلی هم یک دسته. این یک دستی هم کمک کرده که پایدار بمونه. پس مرزهای زیاد با کشورهای مختلف اونجا نداشتن و یک دستی کشور، یک دستی جمعیتی کشور کمک کرده پایدار بمونه. یک دستیش هم به خاطر اینه که بیشترش اینا اسپانیایی هایی بودن که اول آمدن و اینجا موندن. خیلی دیگه از جاهای دیگه یا از بومیا کسی نبوده و نیامده و قاطی اینا نشده. اینا تفاوت‌های اصلی شیلی با کشورهای دیگر در منطقه آمریکای لاتین. بعضی کشورام خوبه، از کشاورزی و ماهیگیری و معدن و صنعت و یعنی جغرافیایی و جمعیتی و تاریخی شیلی تقریباً یک دسته. و البته میدونیم یه تفاوتایی هم داره این جاهایی که اسپانیایی‌ها مستعمره کردن با اون جاهایی که مثلا کانادا و آمریکایی که انگلیسی‌ها مستعمره کردن. خیلی شو در شیلی خیلی این تفاوت بارز هم هست. در شیلی بقیه جاهای آمریکای لاتین زمیندارای بزرگ درست شدن. اینطوری نبود که مثل آمریکا زمیندارای کوچیک بیان که بعدن شد یک بستر خیلی مناسبی برای رشد دموکراسی. در شیلی زمینا افتاد دست یک طبقه خیلی کوچیک ولی اون وقتی خیلی قدرتمندی. بعدن خب دنیا عوض شد و طبقات مختلف، گروه‌های مختلف یک سهمی از قدرت می‌خواستن و این شد که در قرن 20 هم شیلی قانون اساسی جدید پیدا کرد و رئیس جمهور و کنگره و سنا و تفکیک قوا و سیستم هم اینطوری بود که در این تاریخ مدرن شیلی قدرتش متناوب دست به دست میشد. یک اقلیت راستگرای قرص و محکمی داشت، یک اقلیت چپگرای سفت و سختی داشت و یک جناح میانه ای. این قدرت دست به دست میشد. جناح میانه بسته به این که به سمت کدومی که از اینا مایل بشه، قدرت از دست راستا مثلا میافتاد دست چپ ها. حالا البته هر کدوم اینا خب زیر شاخه های میانه رو تر داشتن، افراطی تر داشتن. معمولا هم اینطوری بود که تا سال 1973 ارتش از این رقابت‌های سیاسی خارج بود. یه کاندیدای رأی می آورد، مثلا معمولا میانه رو، یه خورده به راستی خورده به چپ، ارتش ولی از اینا خارج بود. اینا بود تا دهه 70. دهه 70 شیلی تغییر کرد و تو این تغییر کردن در این شیلی جدید دو تا شخصیت اومدن بالا، یکی چپ یکی راست، هر دو افراطی به یه معنایی و هر دو با کارنامه پر از کارهایی که واقعا نمیتونیم توضیحش بدیم. چه آلنده که رئیس جمهور منتخبی بود که چپ بود و گفتیم بعداً در اثر کودتا خودکشی کرد در نتیجه کودتا، و یکی هم پینوشه که تبدیل شد به یکی از بزرگترین جنایتکاران تاریخ. آلنده چطوری بود؟ آلنده از طبقه متوسط به بالا بود، پولدار بود، ایدئالیست بود و از جوانی و دانشجویی هم کمونیست بود. یکی از مؤسسین حزب سوسیالیست شیلی هم بود که یکی از گروه‌های تندروتر جناح چپ شیلی بود. حالا تندروتر در مقیاس شیلی دیگه، مثلا همینو می‌بردی جاهای کشورهای کمونیستی خیلی هم میانه رو و نرم بود. آلنده 1970 رأی آورد، رأی شکننده بود، مثلا 36% رأی آورد، رقیبش مثلا 34% رأی آورد، 33% رأی آورده بود. سیاستاش هم خیلی تندرو حساب نمی‌شد. ولی آمریکا خیلی سریع حساس شد وقتی که آلنده انتخاب شد. یه دلیلش هم این بود که آلنده و حزبش میگفتن که ما میخوایم در شیلی دولت مارکسیستی تأسیس کنیم. این هم نیروهای دست راستی و میانه رو در شیلی رو ترسوند و هم از اون مهمتر شاید آمریکا رو. موقعی هم هست که شوروی هم داره سعی میکنه در همون منطقه نفوذش رو زیاد کنه، بمب اتم و بمب هیدروژنی و موشک‌های بین قاره‌ای هم ساخته و فیدل کاسترو هم اونجا بیخ گوش آمریکا حکومت کمونیستی برپا کرده. آمریکا گفتش که من دیگه یک حکومت کمونیستی دیگه این طرف در نیمکره غربی نمیتونم بپذیرم. در چنین وضعیتی آلنده چه سیاست‌هایی در پیش گرفت؟ با اینکه میدونست رأی شکننده است و جناح راست و ارتش در داخل و آمریکا در خارج حساس هستن روش، یک سری سیاست‌های تند و تیزی اجرا کرد. با اینکه میگم آدم تند و تیزی میگن قبلش نبود. از جمله اینکه اومد صنایع مس شیلی رو که تحت مالکیت آمریکا بود ملی کرد، بدون اینکه به آمریکایی‌ها چیزی بده. میگفت این سودی که آمریکایی‌ها تا حالا بردن کافیه. بعضی بیزنس‌های بزرگ دیگر رو هم ملی کرد. کاسترو رو هم دعوت کرد شیلی. 5 هفته کاسترو اونجا موند، با یک کاروان مسلحی آمده بود و یه اسلحه اتوماتیک هم به آلنده داده بود. بعداً هم با همون اسلحه خودکشی کرد. بعداً برنامه تثبیت قیمت‌ها و قیمت‌گذاری دولتی و حتی بند کفش رو قیمت‌گذاری کنن و اقتصاد بازار آزاد شیلی رو برد به سمت برنامه‌ریزی و کنترل مرکزی خیلی
شدید. در نتیجه سیاست‌ها یک آشوب اقتصادی شدید در شیلی به وجود آمد، تورم وحشتناک، کم شدن سرمایه‌گذاری داخلی و خارجی، دیگه بعدش سهمیه بندی اقلام مصرفی و آب و غذا و دیگه حتی کارگران هم که طرفدار طبیعی آلنده بودن پیوستن به صف مخالفینش، مخصوصا کارگرای صنعت مس. و تا همین امروز هم نویسنده میگه که روشن نیست چرا آلنده چنین سیاست‌هایی در پیش گرفت. حتی با رفتار ملایم و منش شخصی آلنده هم جور در نمی آمد اینا. و بعد رسیدیم به کودتا. 11 سپتامبر 1973 هر سه شاخه نیروهای مسلح شیلی با کمک CIA یا با هدایت CIA یا با پشتیبانی CIA یا با دخالت CIA و آمریکا به هر حال کودتا کردن. حرف درباره نقش آمریکا در این کودتا خیلی زیاده، کاری به اونش ما الان نداریم. ولی نیروی هوایی اومد کاخ ریاست جمهوری رو بمباران کرد. آلنده هم با همون اسلحه‌ای که کاسترو بهش داده بود خودکشی کرد و گروه‌های دست راستی و گروه‌های میانه رو هم از کودتا حمایت کردن. تصور عمومی هم بود که دوره موقتی 1 سال 2 سال ارتش میاد و بعد میره کنار و دوباره برمیگردیم به اون روند قانونی و باثباتی که داشتیم. ولی داستان 17 سال طول کشید. کسی هم که به رهبری رسید اصلا جز برنامه‌ریزای اصلی ماجرا نبود. ژنرال آگوستو پینوشه که همون موقع هم که کودتا شد مثلا 58 سالش بود، وقتی باید میرفت کنار نرفت کنار. بعد یک دوره خونین و دوره تاریکی رو انداخت در تاریخ شیلی بی‌نظیر. نویسنده میگه نه همراهان پینوشه، نه CIA، نه هیچ کس دیگری فکرشو نمیکرد که همچی موجودی عذاب در بیاد. خونریز، خشن و از اون طرف هم یک پیرمرد کاتولیک با ایمان از برگ‌های تاریک تاریخ قرن 20 حکومت پینوشه. و شخصیتش واقعا از آلنده هم معمایی تره. یعنی برای رفتار آلنده شاید بشه یه توضیحاتی رو پیدا کرد. خود جرد دایمن توضیح میده یه چیزایی رو. ولی برای رفتار پینوشه واقعا توضیحی نتونسته پیدا کنه. هر کسی رو که ربطی داشت به جناح چپ به خشن‌ترین وضع ممکن محوش کرد، حذفش کرد. 5 هفته بعد از کودتا شخصا دستور داد یه گروه نظامی را افتاده بود توی شهرها و زندانیای سیاسی رو میکشت. از مخالفین و معارضین هر کی ارتش نتونسته بود بکشه این گروه میکشت. کاروان مرگ را انداخته بود. هر فعالیت سیاسی ممنوع شد. بعد یه سازمان اطلاعات را انداخت به نام دینا که حتی با استاندارد سازمان‌های امنیتی دیگه در زمان جنگ سرد هم این خشن بود، این وحشتناک بود. یک شبکه‌ای از کمپ‌های تنبیهی، روش‌های تازه شکنجه، سربنیز کردن آدما، استفاده از روش‌های سوء استفاده‌های جنسی برای اطلاع گرفتن، اصلا کابوس‌هایی که واقعا فکرش هم نمیشه کرد. بعد همه اینا تو کشوری که در منطقه خودش جزو کشورهای باثبات بود. یعنی این آشوب توی یه کشوریه که قبلا اصلا از این خبرها که نبود هیچی. امتیازش به همسایه‌هاش این بود که ما ثبات داریم، ما دموکراسی داریم، چرخش قدرت داریم. نکته هم اینه که به قول نویسنده در یک فرایند تدریجی مصالحه سیاسی از بین رفته بود. یعنی کامپرومایز نمیتونستن بکنن، پولیتیکال کامپرومایز نمیشد کرد. هیچ کس در فرایند سیاسی به اونی که میخواد نمیرسه دیگه. شما نمیتونی همه چیزی که میخوای بگیری. باید همه راضی بشن. باید یک راه حل‌های میانه‌ای وجود داشته باشه که همه راضی بشن. ولی به تدریج این وضعیت در شیلی از بین رفته بود. جامعه دو قطبی شده بود. چپ‌ها تندروتر، راست‌ها تندروتر و این دوباره خب امکان مصالحه سیاسی رو کمتر هم کرده بود. چرخه معیوبی درست شده بود. تحولات بعدی این داستان خیلی مفصله و خیلی هم خوندنیه. ما اینجا واردش نمیخوایم بشیم. موضوع هم از نظر اقتصادی جالبه، هم از نظر سیاسی و تاریخی و در کانتکست جنگ سرد و خیلی موضوع جالبیه. ولی حرف ما از بعد از این ماجرا هست. چون حکومت نظامی 17 سال بود، بعد رفت و روند دموکراتیک دوباره به راه افتاد. حالا سوالی که جلوی مردم شیلی بود این بود که با این گذشته تاریک، با این حجم خشونت و جنایت ما چطوری روبرو بشیم؟ ما تا حالا همچین چیزی نداشتیم. حالا داشتیم از سرمون گذشت. چه راهی در پیش بگیریم که دوباره چرخه خشونت تکرار نشه؟ آیندهمون از این وضعیتی که داشتیم بهتر بشه. پینوشه تا 1988 در قدرت موند. اون موقع ولی انتخاباتی بود، قرارم بود تشریفاتی بشه، یه اشتباهایی کرد و سوتی دادن و هرچی خلاصه پینوشه رفت کنار. منتها در انتخاباتی رفت کنار، در انتخاباتی شکست خورد که 42% همچنان رأی داشت. 42% بهش رأی دادن ولی شکست خورد. یک کمپین چپگرایی بود، نو کمپین، خودش 17 تا گروه متفاوت توش بود و اینا پیروز شدن و حالا باید اون وضعیت عدم مصالحه سیاسی رو که شیلی رو به اینجا رسونده بود درمانش میکردن. توی این مدت
مخالفین دولت پینوشه که تونسته بودن از شیلی فرار کنن و جون به در برده بودن، اینا دیده بودن کشورهای سوسیالیستی، کمونیستی، کشورهای چپگرای دیگه چطوری دارن کار میکنن. اونایی که رفتن اروپای شرقی دیده بودن که خب اون ایدئالاشون آرمان شهر موعودی رو که می‌خواستن درست نکرده. اونایی که رفته بودن اروپای غربی یه دموکراسی‌های سوسیال متعادل‌تری دیده بودن که استاندارد زندگی توش بالاست، فضای سیاسی توش آروم‌تره. نتیجه این شد که چپ‌های شیلی مجموعاً میانه‌روتر شدن و بیشتر رفتن این سمتی که خب اهدافشون رو با مذاکره و مصالحه و روند قانونی و این چیزا به دست بیارن یا پیگیری کنن، چیزی که واقعا قبل از کودتا به تدریج از بین رفته بود. یه کار سختی هم که ولی باید میکردن این بود که به میانه‌روها و به دست راستی‌ها نشون بدن که لازم نیست ازشون بترسن. قرار نیست اینا همون کارهایی رو که آلینده کرده بود دوباره تکرار کنن. برای همینم میانه‌روها و چپ‌ها ائتلاف کردن، گفتن اصلا ما اگه برنده بشیم که برنده شدن، ریاست جمهوری رو متناوب می‌کنیم بین چپ و میانه‌رو دست به دست بشه و بعدم می‌ذاریم اولین رئیس جمهور اصلا اگه برنده شدیم از حزب مثلا دموکرات مسیحی باشه. فهمیده بودن که واقعا بدون مصالحه، بدون اینکه به یک نقطه‌ای که توافق همه باشه برسن، نمیتونن برگردن به قدرت. برگردن دوباره کشور میفته توی یک چرخه خشونت میشه. تونستنم چرخش قدرت رو حفظ کنن، یعنی برگردونن شرایط به اون چیزی که قبلا بود. همینطوری تا سالهای مدت یک سوسیالیستی رئیس جمهور میشد، یه مدتی که از حزب دموکرات مسیحی، یه مدت یک دست راستی رئیس جمهور میشد. همینطوری به آرومی انتقال قدرت میچرخید، یعنی همه حواسشون به همکاری و مصالحه سیاسی هست، چیزی که هنوزم در آمریکای لاتین نادره، واقعا کمه. و شرایط اقتصادی شیلی هم تو این سالها کم کم بهتر شد. یعنی متوسط درآمد در شیلی 1975 19% متوسط درآمد در آمریکا بود، 2000 شد 44%. مشکلات جدی البته هنوز هست، نابرابری زیاده، تحرک اجتماعی کمه، مشکلات جدی دیگری هم هست، ولی موضوع الان اینجا این نیست. موضوع اینه که یه بار دیگه شیلی با اون داستانی که در زمان پینوشه داشت چه کرد. و یه مشکل خیلی بزرگتر برای شیلی اینه که با پینوشه چه کنیم. چون مثل اینه که کتاب از قول یه نفری میگه فکر کن شما هیتلر بعد از اون همه جنایت شکست بخوره ولی خودکشی که نکنه هیچ، همچنان مثلا فرمانده کل قوای آلمان بمونه، مخالفین هیتلر بیان سر کار، هیتلر هنوز یه مقدار قدرت داشته باشه. پینوشه اینطوری بود، در قدرت بود، یه قانونی گذاشته بود، سناتور دائم العمر شده بود، یه مقدار قدرت رو هنوز داشت. بعد 42% مردم هم می‌خواستنش، نتیجه مثبت گرفته بودن از سیاست‌های اقتصادیش. تهدید یعنی همچنان جدی بود، برای همینم مصرتر شده بودن گروه‌های سیاسی در اینکه همکاری و مصالحه رو رها نکنن. حتی در مسئله پیگیری جنایت‌های زمان پینوشه که خیلی قربانی داشت و خیلی هزینه داشت برای خیلیا، این موضوع حساسی شده بود. اولین رئیس جمهوری که بعد پینوشه آمد گفت میخوام عدالت رو تا جای ممکن برقرار کنیم، یعنی پیگیری کامل، پیگیری همه جانبه، بازداشت و محاکمه همه کسانی که در دوره خونین دست داشتن. اصلا همچین چیزی نبود. همین رئیس جمهور در تلویزیون تقریبا در حالت گریه آمد از مردم طلب بخشش کرد، حتی یه صحبتایی شد از محاکمه پینوشه، ولی آخرش هم میدونیم پینوشه رفت لندن برای سفر پزشکی، اونجا یه قاضی اسپانیایی حکم داد که بگیرنش. اول گفتن نه این آدم کشتن و شکنجه و اینا از وظایف حکومت بوده، بعد که دیدن اینا به جایی نمیرسه گفتن نه این خیلی پیره، خیلی مریضه برای این دادگاه‌ها. از اون به بعد عکسی ازش نمیذاشتن کسی بگیره یا بیرون بیاد بجز این که مثلا رو ویلچر نشسته باشه. یه مدت در بریتانیا حبس خانگی بود، بعد برش کردونن شیلی. همچی که رسید در هواپیما اومد پایین، رو ویلچر پیاده شد و خیلی سرحال و البته نهایتا یه پرونده دیگری در شیلی براش به جریان افتاد، هم جرائم مالی هم قتل، بعدم حبس خانگی. نهایتا 91 سالگی مرد به خاطر ولی جرائم مالی در حبس خانگی بود. سالهای آخر همسرش و فرزندانش اینا هم بازداشت بودن، ولی نکته اینه که اون محاکمه تاریخی که خیلی انتظارش داشتن اتفاق نیفتاد. آدمای زیادی، افرادی، گروه‌هایی به خاطر مشارکت در جنایت‌های دوره پینوشه محاکمه شدن، ولی یک روند طولانی و فرساینده و کندی بود و هست. اینا موضوع ما نیست. اینا مقدمه‌ایه که ما باید بدونیم برای اینکه حرف نویسنده رو بفهمیم. حرف نویسنده چیه؟ اینه که شیلی با این بحران چه کرد؟ با اینکه آقا ما با این حکومت پینوشه چه کنیم؟ با جامعه‌ای که 42% بعد از همه این قصه ها همچنان نظرشون به طرف مثبته چه کنیم؟ چرا مثبته؟ نه به خاطر اینکه اون جنایت‌ها رو نمیدونن، به خاطر عملکرد اقتصادی اون دولت. شاید اون حکومت آدمکش برای یک گروه قابل توجهی از مردم واقعا حداقل عملکرد اقتصادیش خوب بوده. برای ما از این فاصله تاریخی و از این فاصله جغرافیایی شاید جوابش راحت باشه که میگی بله بدیایی داشت خوبیایی هم داشت، ولی شما وقتی یه رفراندوم
رفراندوم بله خیر بذاری جلو مردم، دیگه نمیتونی بگی آره ولی البته نه ولی البته اونطوری که نگاه کنی. دو تا جواب داره، یا باید بگی آره یا باید بگی نه. و در جواب 42% گفتن آره، 42% گفتن آره. و نکته اینه که بین اونایی که هم زمان آلنده رو دیده بودن هم زمان پینوشه رو دیده بودن، این گرفتاری بزرگتر و مهمتر هم بود. این یک معضل و معمای اخلاقی بزرگ بود. هنوز شیلیایی‌ها با این معضل و معمای اخلاقی مواجهن که چطوری سویه‌های مثبت و منفی اینو کنار هم بسنجن. ممکنه یه جواب ساده شما بگی چرا باید جنبه‌های مثبت و منفی رو بسنجن؟ چرا نباید تعیین کنن که اون دولت نظامی هم جنایت کرد، هم از نظر اقتصادی تونست تغییرات مثبت ایجاد کنه تا حدودی؟ ولی یادمون باشه 42% گفتن پینوشه بیاد. یعنی بخش مهمی از جامعه شیلی درک و خاطره و نظرشون از دوره پینوشه مجموعاً مثبت. خیلی این معضل بزرگی. بعد از خودکشی هیتلر و کشته شدن یا محاکمه رهبران نازی ها، آره یه کسایی در آلمان بودن که دوست داشتن، همدل بودن با ایدئولوژی نازی ها، ولی کسی نمیتونست آزاد بیاد دفاع کنه از نازیسم تو شیلی. ولی بعضی از اون جنایتکارا همچنان در قدرتن، همچنان فرمانده نظامی هن. یه مثال دیگه کتاب اندونزی که تا 50 سال بعد از جنایت‌ها جنایتکارا در قدرتن. اما اینا اون موقع فهمیدن با تمام وجود که شیلی برای همه شیلیایی‌ها یعنی چی؟ یعنی شیلی برای همه شیلیایی‌هایی که بله متاسفانه بعضیشون هم جنایتکار جنگی هستند. و این همون مسئله مصالحه سیاسی بود که نویسنده میگه یه زمانی در نظام سیاسی شیلی از دست رفته بود و انگار همه الان دارن دست به عصا راه میرن که اون از دست رفتن دوباره تکرار نشه. برگردیم به چارچوب حرف نویسنده و اون مدل بحران درمانی. ببینیم اون الگوهایی رو که میگه در حل بحران برای آدم‌ها ما داریم، میشه اینجا هم تشخیص داد یا نه؟ هم در سطح سیاسی هم در سطح اقتصادی یک تغییرات این جامعه کرد، یک تغییرات عمدی این جامعه آمد کرد. آگاهانه گروه‌های سیاسی تصمیم گرفتن با هم کار کنن. این تغییر خیلی بزرگی بود. کامپرومایز کردن، امتیاز دادن و امتیاز گرفتن، یعنی شما با اینکه قدرت داری ولی حاضر بشی از یه سری چیزایی کوتاه بیای. شاید چون یه بار با آلنده تا ته اون خط رفتن، یه بار با پینوشه تا ته خیلی خیلی ته این یکی خط رفتن. مقایسه نیست اینا قابل مقایسه نیستن. ولی حرف اینه که جامعه یه جایی فهمید که اینطوری نمیشه. بر همین شاید دولت‌های بعد از پینوشه یه بخش مهمی از سیاست‌های اقتصادیش رو که در راستای بازار آزاد بود ادامه دادن. ببین تا قبلش اینطوری بود که اقتصاد یا باید دولتی باشه یا باید دولت واسه بیرون. یه خط در میون عوض می‌شدین. پینوشه آمد، دخالت دولت در اقتصاد خیلی کم شد. این کتاب اقتصادی نیست، ما وارد سیاست‌های اقتصادی و فریدمن و شیکاگو بویز و اینا نمیشیم. ساعت‌ها درباره اون میشه حرف زد. جاش اینجا نیست. تمرکزمون چیز دیگه‌ایه. اینو میگیم که علیرغم این تغییر سیاسی اساسی، دولت‌های بعد از پینوشه سیاست‌های اقتصادی دولت پینوشه رو تا حد زیادی ادامه دادن. یعنی سوسیالیست‌ها اومدن در قدرت ولی سیاست‌های دولت نظامی دست راستی پینوشه رو همه رو کنار نذاشتن. اینا از جنبه‌های بحران درمانیه. اینا همون تغییرات انتخابیه. یعنی فرد تشخیص بده یا ملت تشخیص بده که تغییر دادن بعضی از چیزها ناگزیره ولی همه چیزها رو نباید تغییر داد. همه چیو نمیشه تغییر داد. تغییرات باید جزئی باشه و باید انتخابی باشه. با حواس جمع باید انتخاب کنی. خیلی چیزا هست که جای تغییر داره و میتونه بهتر بشه، ولی من اینو میخوام حل کنم. اینه اون بحران بزرگی من. یا یه چیز دیگه‌ای که اینجا وجود داشت، ارزیابی صادقانه از خود داشتن. اینکه برآیند نظرات مردم کشور بره به این سمت که واقعیت‌های جغرافیایی و تاریخی و جمعیتی خودش رو درک کنه، بدونه که این واقعیتایی که داره، این شرایطی که داره براش چه امکاناتی ایجاد میکنه، چه محدودیت‌هایی ایجاد میکنه. خشونت‌های دوره پینوشه میتونست یه کاری کنه که گروه‌های سیاسی مخالفش رادیکال تر بشن. قابل درکم بود. چیز عجیبی هم نمیشد اگه اتفاق میافتاد. اما این اتفاق نیفتاد. به خاطر اینکه اینا فهمیدن که اگه بخوان رفتار پینوشه رو تکرار کنن در جهت معکوس که کار به حقی ممکنه به نظر برسه، میافتن تو اون چرخه. مخصوصا که اقلیت انکارناپذیری همچنان طرفدار پینوشه بودن. مثال شیلی برای من تو این کتاب مثال جالبی بود. توی اپیزود پادکست مثال فنلاندشو گفتیم و مثال ژاپنشو گفتیم. مثال شیلی هم به نظر من جالب بود و کلا اینطوری بود واسه من که خب از تاریخ چی میتونیم یاد بگیریم؟ برای چی تاریخ میخونیم؟ بعضیا میگن هیچی، بعضیا میگن هر چی شما بگی، میگن که خب اونجاش اینطوریه، اینش فرق میکنه، این که شرایطش مثل اون نیست، پس نمیشه مقایسه کرد، هیچ نتیجه‌ای نمیشه گرفت. اما بعضیا مثل جرد دایموند تفاوت‌ها رو میدونن و میپذیرن، ولی میگن از کنار
کنار هم دیدن کشورها و کنار هم دیدن آدما میشه چیز یاد گرفت. از تماشای اینکه کشورها چطوری بحرانشون رو مدیریت میکنن، اونم بحران‌های در این سطح رو، میشه یک تمهای مشترکی پیدا کرد علیرغم همه تفاوت‌ها و ساده‌سازی‌ها و تعمیم‌ها. این تمها رو تو کتاب توضیح میده. پذیرش اینکه ما بحران داریم یکیشه، در مقابل اینکه نه ما قربانی هستیم، اینکه همه بد ما رو میخوان، همسایه‌هامون علیه ما هستن، اینا کمکی نکرده به کشورها. پذیرش بحران یه قدم بزرگ مشترک انگار توی همه کشورهایی که بحران اینطوری رو پشت سر گذاشتن. یه چیز مشترک دیگه اینه که اینا فکر نکردن که نه همه چی خرابه، همه چی رو باید عوض کرد، باید بکوبیم از نو بسازیم. همونطوری که درباره آدم بحران زده هم میگه این ممکن نیست، درباره کشورها هم نیست. به جاش اومدن گفتن اون مشکل اساسی ما، اون ابر بحران ما اینو جدا کنیم، به این بپردازیم. و این خیلی وقتا مثل همین شیلی بعد از پینوشه معنیش اینه که با یک زخمای عمیق دردناکی باید کنار بیایم، به خاطر اینکه به این نمیخوایم الان بپردازیم، به چیزهای دیگه میتونیم بپردازیم. یا چیز دیگه توی حل بحران آدم‌ها میگیم کمک گرفتن از دوست‌ها، هم ارزش رو توی حل بحران ملت‌ها و کشورها میگه الگو گرفتن از بقیه کشورها. اینکه بقیه کشورها چطوری مشکلشون رو حل کردن، مستقیم رفتن و درس گرفتن و کمک گرفتن از کشورهای دیگه. یک تم دیگه که مشترکه مسئله هویت ملیه. کتاب مثالاش بیشتر از این ستاست. اندونزی رو مثال میزنه که مثلا خب یک کشور جوونی که باید هویت ملی رو بسازه، یا استرالیا رو مثال میزنه که هویت ملیشو باید بازسازی کنه، باید بازنگری میکرده، یا ژاپن رو مثال میزنه، یا شیلی رو مثال میزنه که اینا هویت ملی رو داشتن و حفظ کردن و اتفاقا همون رو کردن نقطه قدرت و قوتشون و ازش استفاده کردن در عبور از بحران. این موضوع رو من یه خورده اینجا سعی کردم خلاصه تر بگم، ولی این یکی از 6 تا مثال کتاب آشوب بود. بحث خورده مفصل تر توی پادکست بی پلاس گفتیم، هم چارچوب بحث رو توضیح دادیم، همون چک لیستش رو گفتیم و هم مثال فنلاند و مثال ژاپنش رو یه مقدار عمیق تر گفتیم. همه این مثالاش اگه میخواید بخونید که پیشنهاد میکنم بخونید و ببینید، چون همشون نکته جالب داره و هیچی نداشته باشه یه خلاصه خیلی خیلی جالب و کاربردی بهمون میده از بحرانی که این کشورها باهاش دست و پنجه نرم کردن. پیشنهاد میکنم کتاب آپهیول، کتاب آشوب از جرد دایموند رو مطالعه کنید. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس.